درود، وقتتون بخیر. امروز 27 نوامبر، هفتم آذر ماه در خدمتتون هستم. بریم ببینیم چهارشنبه وسط هفته تقریبا میشه بیت کوین چه سمتی میتونه به خودش ببینه. من برم تایم هفتگی بیت کوین رو بخوام واسهتون تحلیل کنم طبق همون حالا شکلی که قبلا واسه خودمون ترسیم کرده بودیم. اینجوری بود که ما بعد از اینکه حالا دو تا کندل سودی رو به بالا بزنیم، یه دونه دوجی باشه، یه دونه قرمز باشه، یا حالا مثلا رنج بزنه. الان همین اتفاق افتاده. بعد از اینکه اینجا سه تا کندل حالا سبز زده شده، یه کندل قرمز داره زده میشه. اینکه الان بخوایم تصمیم بگیریم خیلی زوده، میتونه شادو کنه رو به بالا بره، میتونه نه همینجوری ببنده رو به پایین بخواد حرکت کنه. فعلا زوده واسه تصمیم گیریش. ولی بخوایم کلیات حالا بازار رو نگاه بکنیم، من توی هفتگی بهتون یه چیزی بگم، اینه که مثلا بازار از اینجاها پایینتر حالا شروع کرده به حرکت. هر بار همینطور بوده، یعنی چند کندل سبز زده، یه قرمز بوده، رنج بوده، دوباره حرکت شروع کرده. بخوایم این روند الان هم نگاه کنیم، باز همینطور بوده، یعنی روند سودی شروع شده اینجاها. حالا مثلا اینجا رو در نظر بگیریم، روند سودی شروع شده، رنج سودی رنج دوباره سودی، میتونه هم رنج باشه. لول هم لول مهمیه. پس فعلا دید آنچنانی هفتگی بهمون نمیده. بریم روزانه رو بخوام نگاه کنیم ببینیم روزانه چجوریه. بعد از برخورد به اینجا و این باکسی که ما داشتیم، ریجکت شد، نتونست بشکنه، نتونست 100,000 رو به خودش ببینه. فعلا داره رو به پایین حرکت میکنه. اینو من فعلا از نظر حالا کلی میتونم اصلاح در نظر بگیرم، نمیتونم ریزشی بگم هست تا زمانی که خلافش بهم ثابت شه، تا زمانی که حالا بیاد یک کف بزنه، یه سقف بالا بالاتر، ولی نتونه سقف بالا یا بشکنه و بعد بخواد رو به پایین حرکت کنه. اون موقع من میتونم در نظر بگیرم که این ریزش شده. در غیر این صورت نه. تا چه زمانی هم دیده من سوده؟ تا زمانی که بالای این باکس هستیم، حالا یکم بالا پایین بالاخره میشه. تا زمانی که اینجا هستیم من دیدم سعودیه، اینجا هم هستیم باز دید من سعودیه. غیر از این بیاد زیر این، دید من آروم آروم عوض میشه به نزولی. فعلا چی داریم میبینیم توی روزانه؟ داریم میبینیم که کندلا ریجکت شدن، تنکانسن رفته پشت کندلا، داره یه جور از اون پشت حمایتشون میکنه رو به پایین حرکت کنن. از طرف دیگه هم شکلی اجزا رو داریم میبینیم که جنسن 63 و 93 و اسپن بی. این هم شکل خوبه، میتونه لول به لول واسه ما نقاط مختلفی شکل بده. بیاد به کیجن بخوره، حمایتش رو به بالا بره، بیاد به 63 یا 93 بخوره که همین خطوط هم باز از طرف دیگه باکسایی یا داریم که اینا با هم همسط شدن. پس لول پایینتر خیلی داریم که بخوایم ازش برگشت بخوریم. پس یه دفعه شارپ نمیریم مثلا 10,000 تا، آروم آروم میایم بالا پایین میکنیم تا بعدا اگه بخوایم ریزشیم و بگیم مثلا کلا بورای نبوده، روندمون عوض بشه. پس فعلا دیدی که من نسبت بهش دارم سعودیه، کلیاتش روند کلی، نه اینکه الان مثلا سوری باشه. ولی فعلا امروز یا مثلا 4 ساعت آینده به حالتیه که میخواد مثلا نزولی باشه. برم 4 ساعته رو نگاه کنم. اینجا توی 4 ساعته ما اومدیم اینجا ابر رو شکستیم و داریم رو به بالا حرکت میکنیم. اگه بخوایم ابر رو بشکنیم و دوباره رو به بالا حرکت کنیم، اینجا یه خلاف قاعده واسه ما شکل میگیره. پس ریسک کارو بالاتر میبره. من میخوام فرضمو نذارم رو این که بخواد اینجا رو بشکنه، و مثلا بره 100 و خورده هزار تا. من اینجوری در نظر بگیرم که بیاد اینجا و یه حرکتی بزنه، یا نه اصلا نیاد تو، از همینجا مثلا بخواد یه حرکتی بزنه اینجاها و مثلا بیاد پایینتر، یعنی بالاتر یا نبینه به خودش، بیاد پایینتر. من میتونم همچین دیدی نسبت بهش بگیرم. شماتیک کلیش هم همینطوره، یعنی حالا تازه دارن میان جمع میشن خطوط 63 و 93، تازه انگار مثلا میخوان جمع بشن. ببینید اینجا جمع شدگی بوده، اینجا کلوف شده. جمع شدگی میتونه خیلی به همون دیدمون رو بهتر کنه. ولی در کل تنکانسن که جنس نزولیه، کراس خوب و قوی نشون دادن. اینجا اب تقریبا باریکه، داره رد میشه، ولی خب اینجا یه حمایتی کردن از کندلا، دارن رو به بالا حرکت میکنن. در غیر این صورت ابرم حالا داره تازه آروم آروم قرمز میشه که بخواد حرکت نزولی انجام بده. پس فعلا واسه ما دید 4 ساعته اونجوری سودم نیست. اگه سودم باشه مثلا میشه مثل اینجاها یک بار دیگه میتونه فیک انجام بده. پس من دید کلیمو نسبت بهش نزولی میگیرم توی 4 ساعته. بخوام 2 ساعته هم یه نگاهی بندازیم، ادیکس هم که همه فشار رو دارن کم نشون میدن. درسته بالای منطقه 25 هست ولی فشار کمه. اینا هم که مال 1 ساعته هست. من توی 1 ساعته برم نشون بدم بعد بیام پاکشون کنم. ببینید اینجا روند نزولی بوده، یه دونه کندل سبز زده شده. دقیقاً اینجا یه 26 یه دونه کندل سبز زده شده، یا مثلا یه دونه عقب جلو میشه دیگه 26 25. از اینجا رو در نظر بگیریم، یکم مثلا بالایی زده شده، یا برعکسش اینجا 33 این بالایی که زده شده رنج شده نزولی شده. این مثلا میشه تحلیل زمانی که میشه حالا تا حد کمی بهمون کمک کنه. بخوام 2 ساعته رو بریم نگاه کنیم، من می‌خواستم 4 تا خلوت کنم.
اومده ابر رو شکسته، ابر تقریبا کلفتی هم بوده، قوی شکستش، جون روند پس میشه گفت اینجاها گرفته شده. اینجا صدراهاش کلی خط بوده که اومده ردشون کرده. فعلا واسه ما به این صورته که اینجا یه سویچ ابره، اینجا داره میکشه سمت خودش، داره اینجا سمت بالا میره. حالا میتونه خیلی حرکت بالایی بزنه تا اینجا باشه بعد بریزه، میتونه نه همه اینا رو بشکنه بعد مثلا به اینجا برخورد کنه بریزه، ولی چیزی که من میتونم ببینم اینه که به اینجاها برخورد کنه بعداً بریزه. میتونم نه اصلا مثل اینجا که شادو زده مثلا بیا رو به پایین حرکت کنه. ولی فعلا واسه ما اینجوریه که برعکس حالا هفتگی که تنکانسن اومده بود بالا کندل بعدش رو به پایین حمایتشون میکرد، هفتگی اون ببخشید روزانه بود، برعکس اینجا که داشت رو به پایین مثلا هولشون میداد، ما تو 2 ساعته داریم میبینیم که رو به بالا داره هولشون میده. پس ما میتونیم دید بلند مدتمون رو فعلا بر این بذاریم که مثلا از تنکانسن ریجکت بشن و مثلا رو به پایین حرکت کنن. توی 2 ساعته و مثلا تحلیل روزانه و پوزیشن امروزمون میتونیم دیدمون رو بر این بذاریم که ممکنه حرکت سودی داشته باشه. سودم میگم قوی نیست، یعنی نهایتش بخواد حرکت سودی باشه چقدر 2%، یعنی من خودم باشم صبر میکنم مثلا بخوره اینجا ریجکت شه یا بعدا یه حرکت دیگه ای بزنه. عجله تصمیم نمیگیرم بابتش، چون چندین پوزیشن هم قبلا باز کردیم، 1 2 تا 3 تا اینجا هم باز میشده باز کرد، فرصت خیلی بوده که بخوایم باز کنیم. بریم 1 ساعته رو بخوایم در نظر بگیریم. من اینجا ابر رو بخوام کلونش کنم، من برعکس میخواستم واسه بالا کلون بشه ولی متاسفانه نشد. حالا من بیام واسه پایین کلونش کنم. خیلی هم چارت تقریبا شلوغ شده، ولی بعد من این چی میکنه یه دقیقه خاموش کنم اینجوری بهتون توضیح بدم شاید بهتر باشه. توی 1 ساعته ما داریم میبینیم که اینجا مثلا حتی چنگال تور هم بالاخره مثلا میشه در نظرش گرفت دیگه. ما بعد از اینکه تو این کانالمون داشتیم حرکت می‌کردیم اومدیم بشکنیمش رو به بالا بریم که از این ناحیه ریجکت شدیم، رو به پایین حرکتمون رو شروع کردیم. اومدیم خوردیم به کف کانال، داریم رو به بالا میریم، خوردیم هم به میدلاین کانال. اینجا هم که یه باکسی بوده، باکس 90000 تا واسه ما. من میتونم یه لولی که در نظر داشته باشم همین باکس 90000 تا باشه، بگم کل این روندی که رفته، کل این رونده اصلاح انجام شده تا این 90000 تا و بعدن حالا رو به بالا حرکتش انجام بده رو به 100000 تا. 80000 مثلا 500 81500 این حدودا هم من میتونم در نظر بگیرم واسش، ولی خب فاصله زیاده، یعنی تا زمانی که اینجا رو نشکنه نمیتونم دیدم و به این بر این بگیرم که بخواد پایین حرکت کنه. فعلا 1 ساعته رو بخوام نگاه کنم واسهتون اینجوریه که ما یه حرکت ریزشی داشتیم، تقریبا اینجا سویچ اپ بوده رو به بالا حرکت کردیم که اینجا دقیقا همون تحلیل زمانی ما هم میشده، اینجا یه اپ سویچ کرده، اینجا تحلیل زمانی ما هم میشده. اینجا یه باکس داریم، یه جور ابر دست نخورده است. من بخوام اینا درستش کنم بیارمش اینجا، ممکنه در آینده با تغییر روند ما بیایم اینجا رو باید یه تستی بکنیم، هم به خاطر اینکه دست نخورده، هم به خاطر اینکه یه حالا ابر کوچیکه و ناحیه مهمیه. کلا میتونه الان بیاد اینجا بره بخوره بهش برگرده، میتونه بخوره بهش رو به بالا حرکت کنه. کلا اینجا یه ناحیه مهمی هست، قبلا بوده باز هم این ناحیه رو مهم کرده واسه خودش، یعنی دوباره که این ناحیه 97337 تا 97000 تقریبا 800 تا رو واسه خودش داره مهم میکنه. فعلا توی 1 ساعت دیدی که میتونم داشته باشم نسبت بهش اینجوریه که ما یه لگ ریزشی داشتیم رو پایین حرکتمون رو انجام دادیم. اینجا چرا فیک میشه؟ خوب شد دیدمش. اینجا چرا فیک نمیشه؟ چون میشه البته اینجا هم فیک کرد، تقریبا اومده بالش بسته میشه یه جورای فیک هم در نظر گرفت، ولی قوی نیست، اینقدر قوی نیست، تقریبا ضعیفه. لول مهم اینجا داریم، من میتونم یه باکسم اینجا بکشم، اگه بخوام باکس بکشم لول بکشم که همه جا لول هست، من یه لولم میتونم اینجا بکشم، اومده شادو هم زده ریخته، باز هم همینطور. دید کلی من نسبت بهش میتونه اینجوری باشه، بیاد بخوره به اینجاها، ببین فلت های طبقه طبقه رو به پایینه، رو به پایین حرکت کنه بشکنه، چون یه بارم تست کرده میتونه یه بار دیگه هم بیاد کف همسد بزنه، میتونه اینجاها بازی کنه، ولی خب خیلی به نظر من کلفته، ریسکی کار بالا میبره. میتونه اینجاها بازی کنه، امر یه کوچولو کوچیک‌تر بشه بعدن به بالا بره. توی ADX هم از همه تایم فریم ها داریم میبینیم که حجم نداره، رو به پایین داره حرکت میکنه. یه هم حالا 2 ساعتش هم میبینین، روزانه 4 ساعته یه جور همشکلی دارن میگیرن به خودشون، جز نیم ساعته. نیم ساعته یعنی حالا داره به بالا حرکت میکنه، فاصله افتضاحه، اینجا یه گپی افتاده، ابر کوچیک شده، پس این میتونه یه نمای یه دیدی بر این باشه که حالا ما بتونیم توی 1 ساعت هم رو به بالا مثلا چیز کنیم، حرکتی یا بزنیم و مثلا حرکت داشته باشیم. قوی نیست بالاخره، ولی میشه یه دیدی رو نسبت بهش گرفت. این حالا دیدیه که
از نیم ساعته میتونیم بگیم گپ افتاده، کراس انجام شده، کراس یکم از روند گذشته بوده که کراس انجام شده. فاصله ها اوکی ان. نمیتونم اونجوری دید خوبی بگیرم. اگر این که بخواد مثلا بیاد اینجاها، اینجا بخوره به اینجا، یه کراس ابر سودی اینجاها شکل بگیره، یا اینجا، یا بالاخره اینجا، بعدا مثلا رو بالا حرکت کنه، یعنی مثلا بیاد اینجا برخورد کنه، یه حرکت اینجوری داشته باشه، میتونه دید خوبی ها بهم بده. نیم ساعت فعلا آنچنان چیز نیست. فاصله اینجا یه گپی بوده، یه فاصله بوده پرش کرده، اینجا هم همینطور داره پرش میکنه. بخواد حرکت بزنه میتونه تا اینجاها بیاد، ولی درصد زیاد نیست، 1% تقریبا. برم 15 دقیقه. 15 دقیقه خب قاعدتا ابر شکسته. اینجا یه باکسی بود، میبینید که اینجا مهم بوده، رنجش هم زده. من برم خود تا پیوت پوینت رو آپدیت کنم واسهتون. جا مهم خیلی داریم، مخصوصا الان چون تازه داره ناحیهش شکل میده. ما قبلا 100,000 تا نبودیم، 99,000 تا نبودیم. میخواد بالاخره شکل چارت رو درست کنه، همینجوری الکی نیست که بخواد یه حرکتی رو بزنه. میخواد شکل چارتش رو درست کنه، واسه همین ناحیه و بیس فعلا زیاد داریم. به مرور خب این ناحیه ها میتونن اینجوری باشن که خب حالا ما یه ناحیه داشتیم، کدوم یکیش پرقدرت تره. الان ما کل ناحیه داریم، هرچی میایم جلوتر خب اون یکی قاعدتا واسه ما پرقدرت تر میشه. منم یه تکونی بدم، بعدا میذارم سر جاش واسه خود پیوت پوینتمون. و اینم SSC مون. بریم اینا رو هم پاک کنیم. اینا شد لیول هایی که ما میتونیم داشته باشیم از لحاظ پیوت پوینت. خیلی فاصله زیاده، باکسامون زیاد شده، لول مهم زیاد داریم فعلا واسه سود. با در نظر گرفتن تایم های بالاتر میشه بعد از، من برم 5 دقیقه یه نگاهی بندازم. آره بعد از همین جاها، اینجاها میشه حالا در نظر داشت. ریسکیه بالاخره، مخصوصا وقتی تایم بالاتر هست. واسه پایین ترش اینجاها تقریبا من میتونم در نظر بگم اینجا هم میشه، اینجا هم میشه، ولی خب ریسکه، خیلی ریسکش واقعا بالاست واسه ما. برم 2 ساعت هم یه نگاهی بندازم، نتونسته برسه هنوز. 4 ساعت هم همینطور. روزانه دقیقا خورد به اینجا داره برگشت میخوره. پس این شد کلی حالا بیت کوین ما. در نظر داشته باشیم که این ریزش حالا در حد اصلاح بوده. بعد از اینجاها میتونیم حالا بترسیم، ما که قاعدتا نباید بترسیم، ولی بعد از اینجا میتونیم بترسیم که بگیم نه دیگه وران تموم شده. ولی کلا میتونه یه سقفی بزنه توی حالا تایم بالاتر، یه کفی زده حالا داره یه سقف بزنه و رو به پایین حرکت کنه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من لایک کنین، اگر نظر انتقادی چیزی دارین میتونید توی کامنت ها واسه من بنویسین. با سابسکرایب کردن تو از من و کانال یه حمایت بزرگی کردین. اگر هم کلا تحلیل خوشتون اومد میتونین دیسلایک کنین. موفق و پیروز باشید.